تو در آرامشی و قصه همین الان آغاز میشه. قصه نورالدینی که در شهر پریان سرگردون و آواره شد. روزی بود، روزی نبود. در زمانهای قدیم یک جوانی بود به اسم نورالدین و وقتی پدرش مرد باغی بهش ارث رسید و خیلی همین باغ را دوست داشت و یک بابایی را گذاشت سر باغ تا به درختها برسد. هر روز می رفت در باغ را باز می کرد و گشتی آن تو می زد و از میوه ها می چید و می خورد. وسط این باغ حوضی بود از جنس مرمر و آبی داشت زلال عین اشک چشم و معلوم نبود این آب از کجا می آمد و به کجا می رفت. روزی رفت باغ و به باغبان دستور داد تختی برایش کنار حوض بگذارد تا او آنجا بنشیند و صفا کند. باغبان تخت را گذاشت و نورالدین نشست و دور و برش را نگاه می کرد و غرق تماشای حوض بود که یکهو ماهی خوشگل و خوشرنگی آمد روی آب و گردنبندی پرت کرد به طرف نورالدین و در جا غیب شد. نورالدین گردنبند را گرفت و حیران ماند که مگر از جنس چی هست که عین پنجه آفتاب می درخشد. هر دانه جواهرش رنگ خودش را داشت و نورالدین که سر شوق آمده بود به روح پدرش صلواتی فرستاد که این باغ را برایش به ارث گذاشت و هیچ باور نمی کرد آن روزهایی که با پدرش کنار حوض می نشست چنین گردنبندی نصیبش بشود. اما به خودش می گفت کدام زنی این را به گردنش می اندازد و از خدا خواست این زن را به او نشان بدهد. نورالدین گردنبند را پیچید توی دستمالی و جیب قبایش گذاشت و برگشت خانه و خیلی خوش و خوششانس شد که چنین جواهری پیدا کرده. مادرش تا پسر را دید فهمید اتفاق خوشی افتاده که صورتش دارد برق میزند. پسر باز هم به روح پدر صلوات فرستاد و مادر حیران ماند که چی شده که پسر به یاد پدرش افتاده و نورالدین هم گفت امروز رفته بود باغ و چی پیدا کرده. مادر گردنبند را گرفت و دید هیچ قیمتی نمیتواند روی آن بگذارد. تلاش که تمام عیار است و با یاقوت و مرجان هم ساخته شده و هر طرفش یک رنگی دارد. خوشحال شد و از خدا خواست که زن خوشگلی نصیب پسرش بشود. نورالدین نه فقط آن شب که چند شبی از خوشی خواب به چشمش نرفت. روزی رفت بازار تا چیزی بخرد که دید چند نفری جمع شده اند و 4 نفر هم رمل و استرلاب را جلو گذاشتند و دارند بخت و اقبال مردم را برایشان می‌خوانند. نورالدین که با آن گردنبند حال و هوای دیگری داشت به یکی از رمالها گفت با رمل ببیند برای او چی پیش می آید. اول هم گفت گردنبندی چنین و چنین پیدا کرده. اول هم گفت گردنبندی چنین و چنان پیدا کرده و چطوری هم صاحب شده. اگر درست بگویند هرچه بخواهند می دهد. آن بابا اسمش را پرسید و رمل انداخت و خوب که نگاه کرد گفت دختری نصیبش می شود که در خوشگلی لنگه‌اش پیدا نمی شود.
اما برای رسیدن به این دختر باید سختی و بلای زیادی بکشد که هیچ آدمی طاقتش را ندارد. اگر میتواند این بار را بکشد، برود و دختره را پیدا کند و اگر مرد این کار نیست، بهتر است خانه و زندگیش را دو دستی بچسبد و خودش را بی خودی به زحمت نیندازد. نورالدین حرفهای این بابا را شنید و پولی بهش داد و راه افتاد و به خودش گفت می رود دنبال دختر و اگر دیو و غول هم سر راهش باشد پا پس نمی گذارد. نورالدین برگشت خانه و خرجینی پر آذوقه و پولی برداشت و با مادر خداحافظی کرد و گفت می رود پی بخت و اقبالش تا ببیند چی پیش می آید و او قصه نخورد که زود دست پر بر می گردد. مادر با اینکه قصه عالم به دلش نشسته بود، دعایی بدرقه راه پسر کرد. نورالدین داد به دم راه و از دروازه که گذشت پشت به شهر و رو به بیابان راه افتاد. شب رفت و روز رفت، اما نمیدانست باید از کدام راه برود و کجا دستش به چیزی بند می شود. توکل به خدا کرد و از راهی رفت تا رسید به سنگ بزرگی و تو سایه سنگ نشست و غذایی و آبی خورد و دراز کشید تا خستگی و ماندگی از تنش در برود. خوابیده بود که یکهو دید کسی دارد به کف پاش میزند. بیدار شد و دید 2 زن بالای سرش ایستاده اند. یکی خوشگل و آن یکی طوری بدریخت و روز بود که نمیشد نگاهش کرد. زن خوشگل پرسید اینجا چه کار می کند؟ اما تا نورالدین خواست جواب بدهد، زن زشت گفت کجا می خواهد برود. نورالدین هم بلند شد و راه افتاد که برود دنبال بخت و اقبالش تا ببیند چی پیش می آید. زن خوشگل به آن یکی گفت بهتر است این جوان را با خودشان ببرند تا از آوارگی و دربدری خلاص شود. با هم راه افتادند و زن خوشگله رو کرد به نورالدین و اسمش را پرسید، اما تا او خواست جواب بدهد یکهو دید رسیده به قصری که بلندیش کلاه از سر آدم‌ها می انداخت. نزدیک بود پس بیفتد و فکر کرد خیالات برش داشته. با این حال به خودش گفت هر کاری برای آدمیزاد پیش می آید خدا خواسته و جز این هم نمی شود. زن زشت که کنیز آن یکی بود آمد و گفت بخت و اقبال هر کی به دست خودش است. حالا بهتر است دست به جیبش بکند تا ببیند چی دارد. نورالدین دست به جیبش کرد و دید گردنبند نیست. آه از نهادش برآمد و بانو که دید جوان حیران مانده به کنیزش گفت همه چیز را به او نشان بده. کنیز گردنبند را نشان داد و گفت اگر دنبال صاحب این می رود بی خود عمرش را تلف می کند. آدمیزاد کجا و صاحب این کجا؟ بهتر است به جوانی خودش رحم کند و از راهی که آمده برگردد. دختر یواشکی به نورالدین اشاره کرد که بگوید هرچی خدا بخواهد همان می شود تا کارش رو به راه بشود. پسر همین را گفت و کنیز دستور داد چشمش را ببندد. نورالدین چشمش را بست و کنیز گفت حالا بازش کند. نورالدین تا چشمش را باز کرد دید میان عده‌ای جوان خوشگل و
تر و تمیز ایستاده و دختری همانجاست به چه خوشگلی و لباسهای شاهانه‌ای تنش کرده و نیم تاج طلایی هم سرش گذاشته. نورالدین هاج و واج دختر و جوانها و دور و برش را نگاه می کرد و نمی دانست کجا آمده و با کی باید حرف بزند. تو این حیرانی بود که همان کنیز آمد و پیش دختر نشست و رو کرد به نورالدین و گفت برای چه کاری آمده؟ نورالدین همان حرفی را زد که پیشتر بهش گفته بود. کنیز اشاره‌ای کرد و باغی ظاهر شد. دختر تا باغ را دید گفت حالا بروند و کمی گردش کنند تا دلشان باز شود. نورالدین و دختره و کنیز راه افتادند و نورالدین نگاه کرد و دید نور از اطراف باغ می بارد و درختها از میوه‌های جور و جور خم شده اند و او نمی توانست یکی هم بچیند. ناچار پشت سر دختره و کنیز رفت تا رسیدند به جوی آبی و دید آب 7 قسمت شده و می رود. نشستند لب آب و کنیز جامی به پسر داد و گفت از 7 قسمت آب از هر جایی که دوست دارد بخورد. دختر اشاره کرد که از کنار بخورد و نورالدین همین کار را کرد. آب را که خورد کنیز ازش پرسید از بخت و اقبالش چه نشانی دارد؟ نورالدین دوباره گردنبند را به کنیز نشان داد و او زد زیر خنده. نورالدین تا پشت سرش را نگاه کرد دید ایستاده وسط بیابانی و نه از باغ و دختره و کنیز خبری هست و نه آب و تا چشم کار می کند برهوت است. لرزه افتاد به تنش که اینجا کجاست و آنها کجا رفتند؟ شاید خواب می بیند. اما باز هم توکل به خدا کرد و راه افتاد و رفت تا تنگ غروب رسید به سنگ بزرگی و نشست و تکیه داد به سنگ تا آنجا شب را صبح کند و ببیند فردا چی پیش می آید. تا تکیه داد خوابش برد و در خواب دید نزدیک قصری نشسته و 2 نفر دارند می آیند طرفش. وقتی رسیدند سلام کردند و او جواب داد و آنها گفتند باید همراهشان بیاید. پرسید کی هستند و می‌خواهند او را کجا ببرند. آنها گفتند چیزی نپرسد و فقط با آنها بیاید. نورالدین دیگر حرفی نزد و همراه آنها راه افتاد و رفت. نورالدین همراهشان رفت تا رسیدند به قصری که بانو و کنیز آنجا بودند. کنیز این دفعه هم از پسر پرسید کجا می رود و تا گفت دنبال بخت و اقبالش می رود نصیحتش کرد که این راه آخر و عاقبتی ندارد و بهتر است برگردد به شهر و آنجا بچسبد به خانه و زندگی خودش. آدمیزاد و پری هیچ وقت سر و همسر نمی شوند. هرچه کنیز گفت به خورد نورالدین نرفت. عاقبت کنیز جامی به او داد و گفت از این آبها بخورد. دختر اشاره کرد از وسطی بخورد و نورالدین همین کار را کرد. کنیز گفت حالا اگر آن دختری که دنبالش می‌گردی اینجا باشد بهش چی می‌دهی؟ نورالدین دست به جیبش کرد و دید گردنبند نیست. سرش را انداخت پایین و چیزی نگفت. کنیز گفت به جوانی خودش رحم کند و برگردد به ولایتش
و آنجا زن برای او زیاد است. چرا این همه آوارگی و بلا سر خودش می آورد؟ پسر گفت هرچه خدا بخواهد همان می شود. یکو چشمش را باز کرد و دید کنار همان سنگ است. از خوابی که دیده بود گیج و حیران بود. رو کرد به درگاه خدا و از او خواست در این بر بیابان که نمی‌داند کجاست کمکش کند تا به خواستش برسد. در همین فکر و خیال بود که 2 نفر آمدند و اسمش را پرسیدند و گفتند با آنها بیاید. نورالدین پرسید باید کجا برود؟ آنها گفتند هیچ حرفی نزند و بیاید، چرا که او را خواسته اند. نورالدین با آنها رفت تا رسید به قصری و دید همان دختر تاج به سر گذاشته و با لباس شاهانه نشسته رو تخت. زل زد به دختر که همان کنیز آمد و بنا کرد به گفتن حرفهای همیشگیش که کار او اینجا پیش نمی رود و عاقبت باد هم به دستش نمی ماند. آدمیزاد باید برود دنبال همجنس خودش. نورالدین هم همان جوابی را بهش داد که چند بار گفته بود. این را که گفت آبی چند شاخه تو قصر راه افتاد و کنیز دوباره جامی به نورالدین داد و گفت از این آب بخورد. دختر اشاره کرد که از کناری بخورد. نورالدین از کناری خورد و منتظر بود که باز بلایی سرش بیاید. اما دید عده‌ای آمدند و دست او را گرفتند و همانطور که کلمی کشیدند بردند و نشاندندش روی تختی. کنیز این دفعه هم پرسید به زنش چی می دهد. نورالدین دست کرد به جیبش و دید باز گردنبند نیست. اما دختره تیز و فرز به گردنش اشاره کرد که بگوید این گردنبند را او بهش داده. کنیز نگاهی به دختره کرد و او هم دستش را برد به طرف آسمان و سرش را تکان داد. نورالدین یکو دید وسط بیابانی ایستاده و نه از قصر خبری هست و نه از دختر و کنیز. از گیجی و گشنگی و تشنگی نزدیک بود پس بیفتد و به خودش می گفت حالا باید چه کار کند و کجا برود. در این هیر و ویر بود که همان قصر دوباره برگشت و 2 نفر آمدند و اسمش را پرسیدند و او را بردند به قصری که جشن و بزن و بکوب به راه بود. نورالدین دید همان دختر و کنیز هستند و این دفعه صورت کنیز برگشته و سفید و خوشگل شده. کنیز هم نیست و مادر دختر است. مادر آمد و نورالدین را نوازش کرد و گفت به همان دختری که می‌خواسته نزدیک شده. اینجا 7 تا دختر هستند، همه یک شکل و یک قد و او باید بگوید آن دختری را که می‌خواسته کدام یکی است. دختر اشاره کرد به نورالدین و بهش حالی کرد که دختر سومی از سمت راست را نشان کند. نورالدین قرص و محکم رفت و دست همان دختر سومی از سمت راست را گرفت و با همان دل و جرأت برد و کنار خودش نشاند. همین که نشستند چند نفر پیرمرد با ریش بلند و قرمز آمدند تا دختره را برای نورالدین عقد کنند. نورالدین دست دختره را گرفت و رفت نشست پیش عاقد تا آنها را عقد کردند. مادر نقل و نبات به سرشان پاشید و بنا کرد به شادی و هلهله و آنهایی که آنجا بودند قصر را گرفتند روی سرشان. دختری که همیشه راه و چاه را نشان نورالدین داده بود آمد و زیر گوش او گفت بخت و اقبال همین دختر بوده و او باید قدرش را بداند.
نورالدین که از خوشحالی نمی‌دانست باید چه کار کند، دست زنش را گرفت تا برود و در باغ قدم بزنند. زن چیزی گذاشت توی دست نورالدین و او تا آمد دستش را نگاه کند، دید وسط باغ خودش نشسته رو همان تخت. با خودش گفت امروز او چقدر خواب می‌بیند. نورالدین راه افتاد و رفت خانه و تا مادرش پسر را دید، بنای گریه و زاری را گذاشت و گفت چند شب و چند روز است که خواب و خوراک ندارد. کجا رفته و چرا خبری نمی‌دهد؟ پسر گفت جای دوری نرفته و به باغ سرکشی می‌کرده. مادر اندفعه سفارش کرد مواظب باشد که گردنبند را گم نکند. پسر هم گفت حواسش جمع است و اتفاقی نمی‌افتد. نورالدین این را گفت و برگشت به باغ. تا چشمش به دار و درخت و حوض افتاد، یک خدا رحمتی برای پدر فرستاد و قدم زد تا رسید به حوض و آنجا به یاد زنش افتاد و رفت کنار حوض و به ماهی التماس کرد که خودش را نشان بدهد. این را گفت و دست به جیبش کرد و دید یک تکه شیرینی دارد. نصفش را که خورد، دید دختر تاجدار با مادرش می آید. آنها را که دید قند تو دلش آب شد و تا مادر و دختر رسیدند، دختر بنای گله گذاری گذاشت که چرا فراموشش کرده. نورالدین گفت هیچ سر از کار خودش در نمی آورد. نصف شیرینی را خورده بود که آنها رسیدند. مادر نشست و نورالدین و زنش رفتند و در باغ قدم زدند و سرشان به بگو و بخند و شوخی گرم شد. ساعتی که گذشت، زنش گفت بهتر است بروند پیش مادرش که تنها تو باغ نشسته. همین که رسیدند، مادر گفت فردا نه، پس فردا هم نه، پس این فردا باید بیاید پیش او. آن روز مهمانش کرده. دختر در جواب مادرش گفت آره یا نه؟ مادر گفت نه. نورالدین که سر از حرفاشان در نیاورده بود، گفت منظورش از این آره یا نه چی بوده؟ دختر گفت بهتر است نپرسد و سرش به کار خودش باشد. همه رفتند و نشستند رو تخت که نورالدین یک هو دید خودش تک و تنها آنجاست و خبری از زنش و مادر زنش نیست. هاج و واج انگشت به دهن ماند که این چه کاری است. باز از خدا خواست کار و بارش را رو به راه کند تا حرفش نیفتد توی دهن مردم که این پسر پری زده شده است. حوصله باغ را نداشت و برگشت خانه تا مادر باز هم نگران نشود. فردا نورالدین رفت به باغ و دست به جیبش کرد و نصف شیرینی را بیرون آورد و کمی از آن خورد که یک هو یک لشکر غلام و کنیز با زنش آمدند و به زن و به کوبی راه انداختند که آن سرش ناپیدا. این وسط دختر به نورالدین اشاره کرد که بگوید نه، اما او گیج و حیران بود که این چه داستانی است. مادر زنش آمد و گفت او زنش را برای جا خالی پا میبرد و او نباید چیزی بگوید. تا این را گفت، یک هو مادر و زنش و تمام کنیز و غلام ها غیبشان زد. او ماند که حالا چه کند؟ دست به جیبش کرد و دید گردنبند نیست. آهی از دل سرد کشید و به خودش گفت دوباره باید راه بیفتد و برود تا ببیند زنش را پیدا می کند یا نه. از بخت و اقبال خودش گریه می کرد که همه اقبال دارند و بخت او آواره کوه و بیابانش کرده. راه افتاد و برگشت به شهر و دید باز عده‌ای
دور رمال ها جمع شدند. رمالی که برای نورالدین سر کتاب باز کرد تا او را دید گفت باید مشتلقش را بدهد که کار و بارش را رو به راه کرده. نورالدین نشست و سرگذشتش را از سیر تا پیاز برای او تعریف کرد. رمال گفت زنش خوب راهنماییش کرده و او باید می گفت نه، چرا که می خواستند آنها را برای پاگشا ببرند و بعد از پاگشا هم دست زنش را تو دستش می گذاشتند و بر می گشت سر خانه و زندگی خودش. حالا هم دیر نشده، باید همان راهی را که از اول رفته بود برود، اما این دفعه کارش به سختی دفعه قبل نیست و زودتر به مرادش می رسد. نورالدین تا این را شنید معطل نکرد و راه افتاد و همان راهی را که دفعه اول رفته بود پیش گرفت. رفت تا خسته شد و زیر سایه سنگی نشست. خیلی زود خوابش برد و همین که بیدار شد دید وسط بیابانی است و آفتاب عین کوره آتش شده، طوری که آب هم به جوش می آید. به خودش گفت این دیگر کجاست؟ تا این را گفت یکی به طرفش آمد و گفت کجا می رود؟ نورالدین سرگذشتش را از سیر تا پیاز برای این بابا تعریف کرد. او گفت به همین زودی به مرادش می رسد، اما هر جا رسید نباید لام تا کام حرفی بزند، فقط باید چشمش را بگرداند و ببیند. حالا صلواتی بفرستد و چشمش را ببندد و تا او نگفته باز نکند. نورالدین چشمش را بست و مدتی که گذشت مرد گفت حالا چشمش را باز کند. تا چشمش را باز کرد دید رسیده جلوی قصر که نوکش کلاه از سر آدم می اندازد و کنارش هم چادر سیاهی است. آن مرد گفت باز هم خوب هوش و گوشش را به کار بدهد و چشمش را باز کند و دهانش را ببندد. به آن چادر برود و همان گردنبند رو طاقچه است، آن را بردارد، اما باید طوری برود که هیچ کی او را نبیند. هرچی هم دید ساکت بماند و حرفی نزند. نورالدین یواش یواش رفت پشت چادر و دید زنش را بسته اند به ستون چادر و یکی هم با شلاق افتاده به جان او. میزند و میگوید تو بخت او بودی و او بخت تو بود. نورالدین بیخبر رفت و گردنبند را برداشت و سلام کرد. آن مرد گفت چرا دوباره آمده؟ کی او را آورده؟ نورالدین گفت خودش آمده تا زنش را پیدا کند. یارو پرسید تو دستش چی دارد؟ نورالدین دستش را باز کرد و گردنبند را نشان داد. یکو دید زنش ایستاده و تاجی روی سرش گذاشته و عده‌ای کنیز هم دور و برش را گرفتند. زنش هم دست بلند کرد و به شوهرش گفت از امروز از هم جدا نمی شوند. نورالدین هاج و واج مانده بود که دید هیچ کی نیست و خودش و زنش تو قصری هستند که هر پادشاهی آرزویش را دارد. زن گفت خوب حواسش را جمع کند و از امروز با هیچکی درد و دل نکند. نورالدین و زنش نشستند تو قصر و شروع کردند به گفتن و درد و دل کردن که پسر یکهو یاد مادرش افتاد و دلش هوای مادر را کرد و به زنش گفت هوای دیدن مادرش را دارد که تک و تنها در خانه است. تا این را گفت دید نشستند رو تخت کنار حوض باغ خودش و مادرش هم آنجاست. مادر به نورالدین گفت دیگر سختی و دربدری تمام شده و به خیر و خوشی به زنش رسیده. دختر رو کرد به نورالدین و گفت باید این باغ را پشت قباله من بیاندازی. نورالدین گفت باغ که چیزی نیست،
دو چشمم را هم بخواهی می دهم. تا این حرف از دهن نورالدین بیرون آمد نگاه کرد و دید فقط خودش و زنش کنار حوض نشستند. نورالدین که کمی خیالش راحت شده بود گفت به جان مادرت بگو این آب از کجا می آید و کجا می رود و آن ماهی چطور گردنبند تو را بیرون انداخت؟ زن گفت نورالدین به این کارها کاری نداشته باش. نورالدین گفت یعنی نباید از زنم چیزی بپرسم؟ زنش گفت این آب از مغرب می آید و می رود مشرق و آنجا فرو می رود تو زمین. نورالدین گفت حالا بگو گردنبندت را چطور بیرون انداختند؟ زنش گفت تو هنوز ما را نشناخته ای. برای ما شرق و غرب عالم فرقی ندارد. نورالدین و زنش به خیر و خوشی با هم زندگی می کردند تا زن نورالدین حامله شد و 9 ماه و 9 روز که گذشت و بارش را زمین گذاشت صاحب پسری شدند. گذشت و پسر بزرگ شد. روزی همینطور نشسته بودند که زن غیبش زد و پدر و پسر تنها ماندند. چند روزی که گذشت نورالدین هوای زنش را کرد و به پسر گفت خوش به حال آن روزهایی که با مادرت اینجا بودیم. پسر گفت من که بی بته نیستم. از مادرم چیزی داری یا نه؟ نورالدین گفت دستمالی دارم که تو صندوق است. پسر گفت بیارش تا یک تکه‌اش را آتش بزنم. مادرم به خاطر من برمی گردد. نورالدین دستمال را آورد و یک تکه ازش کند و آتش زد. یکو دیدند صدایی می آید و تا برگشتند ماری را دیدند که به طرفشان می آید. مار آمد و تا رسید به پسر سر پسرش را بغل کرد. پسر گفت مادر کجا رفتی؟ مار گفت رفتم سری به مادرم بزنم. دیگر هم چیزی نپرس. هر وقت خواستی مرا ببینی همینجا حاضر می شوم. پسر رو کرد به پدرش و گفت بیچاره تو چقدر تو این دنیا در به دری کشیدی اما اینها آدم را سرگردان و حیران می کنند. تا پسر این را گفت مار غیبش زد و پدر و پسر که تنها ماندند زل زدند به آب حوض. امیدوارم خوابیده باشی و آخر این قصه رو نشنوی. شبت مهتابی.